یکی از کلمات رایجی که شما توی کلاس‌های رقص باله زیاد میشنوید و باش سر و کار دارید دمی پلیه یا به طور کلی پلیه هست. پلیه به معنی بند شدن و خم شدنه. حالا دمی پلیه به معنی مثلا نصف نیمه خم شدن هستش. چطور انجام میشه؟ شما توی هر پوزیشنی از پاها که قرار داشته باشید، پوزیشن 1 تا 5 میتونید دمی پلیه رو انجام بدید. مثلا بگیم که ما پاهامون توی پوزیشن 1 قرار داره. زمانی که من زانوهامو خم میکنم به سمت پایین یه کوچولو، نصف نیمه در واقع همون دمی، بهش میگن دمی پلیه. کلاً به این اکشنی که من بدنم میاد پایین توی یه خط صاف با زانوی خم، به این اکشن میگن دمی پلیه. نکته هایی که باید توی دمی پلیه رعایت بکنید: اولین نکته پاسچر بدنه، شکم سفت، باسن یک کوچولو به سمت جلو، سینه و گردن مستقیم صاف به سمت عقب، شونه ها رو به سمت پایین پوش میکنیم و وقتی که من دارم زانوها رو باز میکنم و بند میکنم، پاسچر من نباید تغییری بکنه. باید همونطور توی یه خط صاف بیاد پایین و همون دوباره بیاد بالا. موقعی که میخوایم زانومون رو بند کنیم توی دمی پلیه، به هیچ وجه پاسچر رو عوض نمی‌کنیم. مثلا لگن رو اینجوری نمیدیم عقب، همونو صاف میایم پایین. نکته دیگه اینه که موقعی که ما داریم دمی پلیه رو انجام میدیم، همیشه سعی کنید که زانوها رو ترن اوت کنید و از هم فاصله بدید. از کجا؟ از ناحیه لگن. یعنی شما باید توی لگنتون حس کنید که این زانوها داره خودش رو به سمت عقب میکشه. تو این حالته که شما ترن اوت پا رو حفظ میکنید. نکته دیگه اینه که شما از طریق دمی پلیه میتونید متوجه بشید که آیا ترن اوت پاتون رو به اندازه باز میکنید یا کمتر باز میکنید یا بیشتر از حد بدنتون دارید اون ترن اوت رو انجام میدید. چطوری؟ مثلا الان من پوزیشنی که پا ایستادم و حالا میخوام برم دمی پلیه، با پاسچر صاف میرم پایین، زانوها رو از هم سعی میکنم فاصله بدم، ترن اوت کنم از ناحیه لگن و توی ناحیه لگن یک کم فشار حس میکنم و توی این حالت زمانی که از بالا من نگاه کنم باید بتونم انگشت شست پامو، یعنی هر دو تا پا رو بتونم از اون بالا توی این پوزیشن ببینم. اگه نمیتونم ببینم معنیش چیه؟ معنیش اینه که ترن اوت کف پام بیش از لیمیت بدنم باز شده و این میتونه واسه زانوها آسیب رسان باشه. پس چیکار میکنم؟ یه کوچولو پامو میارم جلوتر تا زمانی که شست پامو، فقط شست، لازم نیست انگشتای دیگر رو ببینید، مثلا فقط حتی یک کم از شست پا رو هم ببینید اوکیه. فقط اونو میبینم و میفهمم که اوکی الان بدن من میزان ترن اوتش همین قدره، نه بیشتر نه کمتر، و من سعی میکنم توی بقیه حرکت ها اینو به خاطر بسپارم و بعد حالا با تمریناتی که روی لگن ما قراره بکنیم ترن اوت کم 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 باز میشه و شما کم کم میتونید اون ترن اوت کف پا رو بیشتر بکنید بدون که آسیبی ببینید. حالا بیاید در نظر بگیرید مثلا اگه شما زانوها رو میدید عقب ولی دارید کلی از پا رو میبینید، یعنی کلی از همه انگشتای پامو الان من دارم میبینم، اینم باز آسیب میزنه به زانو، چون میزان ترن اوت زانوها با کف پا هماهنگی نداره. پس چیکار باید بکنیم؟ تا جایی که زانو اجازه میده از طریق لگن میره عقب و باز سعی میکنیم کف پا رو بیشتر ترن اوت بکنیم. حالا اگه موافق باشید بیاید توی 5 تا پوزیشن پای باله دمی پلیه رو با هم تمرین کنیم. خب کنار بار یا هر وسیله‌ای که به عنوان بار در نظر گرفتید بایستید. پا اول توی پوزیشن 1 میریم با بدن صاف دمی پلیه، برگشت. حالا بریم پوزیشن 2، پای راست دمی پلیه، برگشت. بریم پوزیشن 3، پای راست دمی پلیه، برگشت. بریم پوزیشن 4. خب شما اینجا میتونید حالا هم 4 خواسته رو برید، هم میتونید 4 اوپن رو برید، بستگی داره که با کدوم راحت ترید. من فرق نداره، من میتونم الان 4 باز رو برم.
دوباره دمی پلیه و توی این حالت هم اگه یادتون باشه توی پوزیشن پاها گفته بودم که پوزیشن 4 بدن باید وزنش رو بین 2 پا تقسیم کنه. همین قضیه رو توی دمی پلیه هم رعایت کنید و در واقع 2 تا پا خم میشه و بدن من بین 2 تا پا هست که اون کمک میکنه وزن من بین 2 پا تقسیم بشه. دوباره میام بالا و بعد پوزیشن 5 دمی پلیه، باسن و حواسمون بهش هست، عقب نره، صاف، پاسچر کشیده و برگشت. حالا بریم سراغ پای چپمون. دوباره از پوزیشن 1 دمی پلیه، زانوها رو از ناحیه لگن فشار میدم به عقب تا ترن اوت باشن. پوزیشن 2 دمی پلیه، برگشت. پوزیشن 3 دمی پلیه، برگشت. پوزیشن 4 اینجا من 4 بازو میرم، دمی پلیه، وزن بدن روی هر 2 پا هست و پوزیشن 5 دمی پلیه و برگشت. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید. توی ویدیو بعدی میبینمتون.